اصل کاشان اینجاست، یادتان نره اصل کاشان. بله سلام بوده چرا دیگه با حقوق هم کم کرده چرا باقی میاد خب بیارم تو کشی دیگه ببخشید همون پیدا نکرده آچه سیاه خوش علای خط کدوله بیا رفت اینا بیا شیمن شینا بیا عزیز جونم واسه دلچی میخونم حلیلا لیلا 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 حلیلا لیلا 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 کرونا بره
آقا نوشنده شماشان داره اینا بیا توی این از این تازه بیا سبزی تازه بیا سبزی تازه خوشه؟ چه کرده؟ Ladies and gentlemen. Welcome to سبزی یه سبزی آورده که تو خود الهی نیست. بیایم خدا بری برگردی 300 تومن
What about